بسم الله الرحمن الرحیم. 1400 سال پیش رو شما تصور کنید، زمانی که انسان هیچ شناختی از فیزیک جو یا فضا نداشت، زمانی که انسان در مورد صاعقه هیچ چیزی نمیفهمید و ما چگونگی تشکیل آب از ابرهای سنگین را اصلا نمیفهمیدیم و انسان قادر به فهم و شناخت این چنین چیز نبود. ولی قرآن نکات شگفت انگیز علمی را برای ما در 2 آیه فقط بیان کرد. آیه 12 و 13 سوره رعد، سوره 13 قرآن، که امروز این آیات را زیر ذره-بین می‌بینیم که چقدر علوم را ما میتونیم از این آیات ثابت بسازیم، علومی که امروز دانشمندا به او رسیدن و این میشه معجزه های بزرگ قرآن که ما امروز به عیان می‌بینیم. محور بحث ما روی چند چیز هست. اول، برق چگونه تشکیل میشه در آسمان توسط ابرها، همین چیزی که ما به نام رعد و برق ساخته میشناسیم. الله متعال در سوره رعد، سوره 13 قرآن، آیه 12 میفرماید: هو الذی یریکم البرق، او است آن ذاتی که برای شما نشان میدهد برق را. چون الله متعال از برق اینجا سخن میگه و از نمایش، 2 دانه مسئله هست. اول اینکه معرفی خود را میکنه، این که آیه معرفتی هست و شناخت الله متعال برای ما میرسانه. خب یک طرف این که برق به عنوان یک نمایش بسیار بسیار زیبا، یک پدیده الکتریکی را الله متعال اون زمان در قرآن بیان میکنه. اسمش را میگذاره برق، چیزی که ما امروز استفاده میکنیم. اون زمان نه کسی با برق آشنایی داشت، نه کسی با توربین های آشنایی داشت، نه کسی با تولید برق آشنایی داشت، با هیچ کدام اینها کس آشنایی نداشت. ولی الله متعال این برای ما بیان میکنه که دقیقاً ما برق را برای شما نمایش میدیم. خب چون این برق در آسمان نمایش میده، حکمت چی است؟ که ذهن شما از این درس بگیره، برین چیزی به اسم برق بسازین و انسان ها با الهام گرفتن از کائنات، از جمله همین برق، تونستن برن و برق را کشف کنن. در محور آیه دومین چیزی که خیلی مهم هستی است که برق را الله متعال میگه خوفا و طمعا. آیه 12 سوره رعد را شما باز کنید. یعنی برق را به نسبت خوف و به نسبت طمع برای شما میفرستیم. چرا خوف؟ به دلیل این که خوف، برقی که شما در آسمان میبینید، خطر صاعقه برای شما هست. صاعقه امکان داره شما را از بین ببره. و طمع، امید هست. امید چی؟ امید باران، امید رحمت الهی. برقی که امروز ما استفاده میکنیم دقیقا همین 2 مسئله را داره. اول، ترس از گرفتگی برق و مرگ. دوم، امید و طمع، یعنی استفاده، فایده، روشنایی، پیشرفت، تکنولوژی و تمام اینها. سبحان الله، الله متعال با چه ظرافتی در آیه 12 مسئله را برای ما بیان میکند. پس اگر کسی از شما میپرسه که برق در قرآن چرا نیامده؟ آمده. دقیقاً این چگونگی تشکیل برق است که برای ما الله متعال بیان میکنه. حالا با جزئیاتش اگر بیان کنیم، ما بریم به فضا و ببینیم که برق چگونه تشکیل میشه وقتی که ابرهای بزرگ، تگرگ ها و آبها با هم دیگه برخورد میکنن. این یک علم بسیار بزرگ دیگه را برای ما میگه که ما در زمین میتونیم این گونه هم برق تولید بکنیم، ولی توربین ها به خاطر استفاده میشه که برق ما بتونیم ذخیره بکنیم، ولی برق آسمان برق ذخیروی نیست، تشکیل میشه و تمام. سوم چیزی که در آیه 12 الله متعال میفرماید: و ینشئ السحاب ثقال، و پدید میآورد ابرهای ثقیل و گرنگ را. حالا برق یا صاعقه با ابرها چی ارتباط داره؟ این که وقتی برق در آسمان زده میشه، ابرها بارور میشن، توسط بادی که ابرها انتقال میکنه ابرها را بارور میکنه. خود این برق در بارور کردن همان الکترون ها نقش دارن که برای ما ابرها بارور میشه. و این که شما میفهمین آب در ابرها بارور میشن، تصور بکنید یک
حرارتی از زمین میره به طرف بالا، به یک جای او جمع میشه، در اونجا تبدیل به یک حباب میشه. بعدا این حباب های جمع شده کنار هم تبدیل میشن به قطرات آب و تگرک‌ها یا همان برف در ابرها که بعدا دوباره به زمین میریزه. حالا الله متعال اینجا از کلمی که استفاده میگه ابرهای سنگین، 1400 سال پیش کی میفهمید که آب از ابر میآید؟ و چه کسی 1400 سال پیش میفهمید که ابرها سنگین هستن؟ همگی فکر میکردن که ابرها مثل یک پنبه هستن یا یک فضای بسیار بسیار سبک که در آسمان دیده میشن. ولی الله متعال ایران برای ما بیان میکنه که ابرها سنگین هستن و ایران برای ما بیان میکنه که ابرها بارور میشن در قرآن و ایران برای ما بیان میکنه که ابرها پر از آب هستن و چه کسی آب را در ابرها برای ما نگهداری میکنه. سبحان الله، این عظمت قرآن هست، این بحث علمی هست. قرآن برای ما 1400 سال پیش بیان میکنه و امروز ما تازه به این مسئله رسیدیم. پس بنابراین این مسئله با یافته های علم امروز کاملا تطابقت داره که برق در ابرهای طوفانی ایجاد میشه. علتش جدایی بارهای الکتریکی هست در اثر برخورد، آنجا قرآن بیان کرد، و بلورهای یخ و تگرها یا آبها با همدیگه برخورد میکنن، برق تشکیل میتن. این اون چیزی که ما امروز در زمین هم استفاده میکنیم، علم دریافت کرده و قرآن 1400 سال پیش بیان میکنه. بحث دیگه ای هست که در دقت علمی قرآن که در مورد برق، ابر، رعد، صاعقه سخن گفته و اینا هیچ تفاوت و تعارضی با یافته های علمی امروز نداره. بحث بعدی الله متعال در آیه 13 میفرماید این است که و یسبح الرعد بحمده. رعد چیست؟ رعد در حقیقت چیست؟ رعد همون صدایی هست که در آسمان بعضا شنیده میشه. این صدا از اثر انبساط هوای داغ در حقیقت شنیده میشه. وقتی هوا داغ هست و انبساط میکنه یک بارگی، یک صدایی ما میشنویم که صدا را برش میگیم چی؟ همون رعد یا صاعقه. قرآن میگه همین رعد یا همین صاعقه حتی تسبیح و حمد الله متعال را بیان میکنه. تسبیح یعنی چی؟ یعنی که رعد با وجود خودش که بسیار یک چیز عظیم هست نشان میده، عظمت و قدرت الله متعال را بر ما نشان میده، و دیگر این که هیچ موجودی نیست مگر اینکه تسبیح الله متعال را بیان میکنه. صاعقه چی؟ صاعقه و یرسل الصواعق. صاعقه همون بحث روشنی هست که تشکیل میشه. یعنی ما وقتی رعد برق تشکیل میشه هم صدا داریم هم روشنی. روشنی که تشکیل میشه الله متعال او را صاعقه اسمش را گذاشته که اون روشنی هم پیام اصلی برای ما ایره داره که همون برق تشکیل میشه و روشن میکنه. و دیگر این که و الملائکه من خیفته، و ملائکه ها هم تسبیح الله متعال را بیان میکند. و این رعد و برق یا اون آب باران که بحث شد تا اینجا علم کشف کرده، ولی اینجا شده علم نمیفهمه که این که الله متعال دعا میگه فیصیب بها من یشاء. این رعد و برق میرسد به کسی که بخواهد، یعنی آن کی را که الله متعال بخواهد به اون میرسه. یا هم باران، هر کسی هر جایی را که الله متعال بخواد به اونجا میرسه و هیچ کسی دست زدن نمیتونه و کار گرفتن نمیتونه. و هم یجادلون فی الله و هو شدید المحال. و مخصوصا صاعقه های آسمانی مثل عذابی هستند که به انسان ها میرسن، انسان هایی که در باب الله متعال سخن میگن و اونها هیچ علمی ندارن و در باب الله متعال مجادله میکنن و این سخت کیفری هست که به انسان ها میرسن. پس
اگر جمع بندی کنیم این هست که قرآن کتاب فیزیک و هواشناسی نیست، بلکه 1400 سال پیش مطالب فیزیکی جهان هستی ما را بسیار به درستی که با شناخت‌های علمی امروز سازگار هست برای ما بیان می‌کند. ناچار هستیم که جز این که بگوییم این کتاب الله متعال هست، کتاب بس بزرگ و عظیمی است و تمام علوم در این کتاب برای ما نهفته است.